وارد مرحله شدیم که دیگه تار رو میخوایم روی بدنمون بذاریم، نگه داریم، با دستمون تار رو بغل کنیم و شروع کنیم به نواختن ساز. از این رو باید نکاتی رو رعایت کنیم. اسم قسمت‌های مختلف تار رو میدونید. در نتیجه الان من وقتی بگم نقاره یا کاسه کوچیک میدونید که منظور من این قسمت هست. این قسمت رو از وسط به دو قسمت تقسیم کنید، خیلی ذهنی و ضمنی، راحت. و این قسمت وسط روی پای شما، پای راست شما میاد میچسبه به بدن شما. به محض اینکه اینجا برخورد کرد با بدن شما جای صحیحی هست. مواظب باشین خیلی اینور یا خیلی اینور نرین، چون اون موقع تعادل دسته و کاسه به هم میخوره. جایی باشه که خیلی راحت شما بتونید این کاسه رو با بدنتون تماس بدین و سپس با دست راست این قسمت سیمگیر رو به دو قسمت تقسیم کنید. مستقیم بیان جلو، راحت. کنار سیم وسط که دوتا سیم صلح هست بایستید که جایی هست که شما کنترل کافی برای نواختن سیم‌های دو و همچنین بم هم داشته باشید. پس قسمتی که دقیقاً وسط هست رو ما انتخاب می‌کنیم که دستمون رو که بعدها هم مضراب تو دستمون خواهد بود اونجا قرار بدیم. وقتی که شما از این قسمت اومدین و ساز رو بغل کردین میتونید دیگه دسته ساز رو آزاد کنید و این ساز خودش وایساده. البته نسبت به شرایط فیزیکی بدن هر فرد ممکنه دسته سازی ذره بالاتر وایسه، ولی مواظب باشین خیلی پایین به سمت زمین نره، یا موازی با سطح زمین باشه یا یک مقداری حتی به صورت مورب از سطح زمین زاویه دار وایسه. به این شکل شما دست راستتون رو روی ساز قرار میدین، دوباره دسته رو بگیرین و چند بار دیگه تمرین کنید. تمام این تمرین ها باید جلوی آینه باشه تا شما بتونید فکر کنید که هیچ کدوم از عضلات و اجزای دست شما که برخورد میکنه با ساز منقبض نباشه و همیشه نفس بکشین، ریلکس باشین، راحت باشین، چون خود موسیقی ابزاری هست که به ما رو بتونه به آرامش بیشتری انتقال بده و روح ما رو تلطیف بکنه. در نتیجه اگر انقباضی داشته باشیم یا فشاری در یک کدوم از اعضای بدنمون داشته باشیم به اون هدف نخواهیم رسید. چندین و چند بار این حرکت رو برای خودتون انجام بدین. اون قوس کوچیکی که خدمتتون عرض کرده بودم فراموش نشه. از قسمت سیمگیر بیاین جلو و راحت طوری کنار سیم صلح، این سه تا انگشتتون سیم صلح رو لمس کنه وایسین. مواظب شکل پشت دست، مواظب زاویه انگشت اشاره باشه است، مواظب این هلال کوچیکی که قرار اینجا ایجاد بشه و تمام راحتی و آرامش دست راست، گردن، کمر باشه. میخوایم یاد بگیریم که چه شکلی مضراب رو باید روی سیم‌های تار بزنیم. ما الان میدونیم که چه شکلی مضراب رو نگه داریم، آموزش دیدیم چطوری تار رو نگه داریم، چطوری بشینیم و حالا یاد میگیریم که چه شکلی از این آموزش‌های خودمون، آموخته‌های خودمون استفاده کنیم و شروع کنیم به نواختن ساز. همونطوری که خدمتتون عرض کردم کاملا از این پشت ساز رو بغل میکنید. مواظب باشین خودتون به سمت دست راستتون خم نشین، کاملا خودتون صاف باشین، جلوی آینه بشینید و کنار سیم صلح وایسین. دستتون رو به این قسمت بالا ببرید به طوری که کف دست دیده بشه و سپس از بالا مضراب رو خیلی شل بگیرید، تمام سیم ها رو نوازش کنید، بیاین به سمت پایین کنار سیم صلح مجدد وایسین. خب ما اولین تجربه زخم زدن رو سازمون داشتیم، ولی باید خیلی بیشتر در موردش صحبت کنیم و خیلی به نکات مختلفی دقت کنیم. اولین چیزی که خیلی دلم میخواد برای شما مشخص کنم اینه که این شکل به چه حالتی باید روی تار رخ بده.
شما فرض کنید دستتون مرطوب هست و میخواین آب رو بپاشین. به این شکل کاملا یک حرکت ساعده. از ساعد شما باید دستتون رو حرکت بدین بیارین بالا، کف دست رو به صورتتون قرار بگیره، ببینید با چشم کف دست رو و سپس پرتابش کنید. این پرتاب رو شما در هر شرایطی میتونید تمرین کنید. در خونه، موقعی که دارین راه میرین، محل کارتون، اینو بارها و بارهای به خودتون یادآوری کنید که این کاملا از بالا، از ساعده و باید پرت بشه. وقتی پرت بشه ببینید در انگشتای من چه حالتی ایجاد میشه. این نشون میده که انرژی تو دست من نیست و این شکل درسته. پرتاب‌های انگشت به سمت بالا به صورت طبیعی و خود به خود. پس ما ضربه قوی روی تار داریم، برای همین بهش میگن زخمه. وقتی که ساز رو دستتون رو بدنتون نگه داشتین و مضراب رو هم با 3 تا انگشتتون گرفتین، یکی از روش‌های تمرین اینه که با این انگشتان دستتون سیم‌ها رو لمس کنید به طوری که صدای ساز رو خفه کنید. در نتیجه تمرین کردنتون بدون ترسه. نه صدای بلندی در میاد، نه از این نگران خواهید بود که سیمی پاره کنید. در نتیجه یکی از راه‌های تمرین اینه که این سیم‌ها رو نگه دارین که صدا خفه بشه و بلند نباشه. کاملا از همون پایین که آوردیم بیاین کنار سیم سل وایسین و اون تجربه زخم زدن و ضربه زدن رو همونطوری که با هم در موردش فکر کردیم و تمرین کردیم چندین بار روی سیم‌های سازتون تجربه کنید. در تمام طول ضربه زدن به ساز لطفاً دقت بفرمایید که حرکت ساعده، به هیچ وجه به این شکل مچ شما خم و راست نمیشه، به این شکل هم زخمه‌ای وارد نمیکنه. کاملا یک حرکت طبیعی راحتی هست که همه ماها از بچه تا بزرگ میتونیم اینو انجام بدیم و در تمام شرایط راحت، ریلکس و جلوی آینه نشستیم که چک کنیم که دستمون شکل صحیحی داشته باشه. و همچنین از همه مهمتر که نوک مضراب خیلی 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 شل باشه. اگه بارها هم مضراب از دستتون افتاد نگران نشین، خیلی طبیعیه، برای همه ماها این مسئله پیش اومده. کنار سیم سل وایسین، مجدد دستتون رو کاملا بیارین بالا، کف دست رو ببینید و با راحتی و ریلکسی پرتاب رو انجام بدین. به مرور این دسته چپ رو میتونید بلند کنید که صدای طبیعی حاصل از تار رو بشنوید. شما الان دارین رو تمام سیم‌های سازتون ضربه میزنید و مضرابی که حاصل شده از بالا به پایین نامش هست مضراب راست. من رو در چند زاویه به شما نشون میدم که ببینید چقدر نوک مضراب راحته. اگه این حرکت رو آروم کنم شما مضراب رو به این شکل میبینید. پس نوک مضراب کاملا میلغزه روی سیم‌های ساز. وقتی از بالا میاریم و یک ضربه قوی میزنید که یک صدا تولید بشه، به نتیجه دلخواه میرسید. مواظب باشین با هر ضربه زدن یا زخم زدن کاملا دستتون از بالا بیاد. از دور مضراب بزنید. این صحبت من بسیار کمک میکنه به تکنیک خوب شما و موفقیت شما در نوازندگی. هیچ وقت از نزدیک به هیچ کدوم از سیم‌ها مضراب نزنید. از بالا دورترین حدی که میتونید ساعد و بچرخونید مضراب بزنید. که میزنید وایسین. پس حرکت 1، کنار سیم سل وایسادیم بدونی که هیچ زاویه‌ای به دستمون بدیم. حرکت 2، ساعد رو میچرخونیم به سمت صورتمون، کف دست رو میبینیم مضراب شل و ریلکس بین 3 تا انگشت. حرکت 3، از بالا زخم ایجاد میشه. حرکت 4، کنار سیم سل مجدد وای میسه که پایگاه اولیش بوده و سپس دوباره تکرار میکنید.
مواظب باشین که موقعی که دارین این تمرین ها رو انجام میدین یک ریتم ضمنی برای خودتون داشته باشین، مثل 1 و 2 و همینو ادامه بدین. انگار که یک عقربه ثانیه شماره ساعت داره برای شما این کار رو انجام میده. در نتیجه خیلی کمک میکنه به حفظ ریتم شما. و تمام حرکت ها جلوی آینه لطفاً چک بشه. بعد از اینکه کاملا تمرین کردین، زمان گذاشتین، وقت گذاشتین و جلوی آینه طریقه گرفتن ساز، مضراب زدن و تمام تمرین هایی که خدمتتون عرض کردم رو انجام دادین، حالا تجربه شما به مضراب چپه. خب مشخصه از بالا به پایین مضراب راست بود با تمام سیم ها، حالا از پایین به بالا مضراب چپه، ولی اینم دقیقاً پله های خودشو داره. پله 1 وایسادیم کنار سل، پله 2 دستمون رو از پایین میاریم، یه مقدار از با زاویه پشت دستمون رو میبینیم، از دور پرت میکنیم به سمت بالا به طوری که باز کف دست رو میبینیم. این پله 2 هست. پله 3 کنار سیم سل دوباره وای میسیم. پس تمام این مراحل باید طی بشه. باز یک ریتم ضمنی برای خودتون داشته باشین، جلوی آینه کار کنید، به هیچ وجه سریع مضراب نزنید. تون نواختن مطابق با اینه که شما تکنیکتون رو هی دارین ضعیفتر میکنید. هرچه آرومتر با صبر بیشتر بزنید و جلوی آینه چک کنید، کمک بهتری کردین به مضراب راست و چپ خودتون. پس از مدتی راست و چپ رو با هم دیگه انجام بدین. 1 راست، 1 چپ. راست، چپ، راست، چپ. زاویه‌ای که من هم دارم نگاه میکنم زاویه خوبیه که اگه شما هم مضرابتون رو چک کنید. به هیچ وجه سر و گردنتون رو جلو نیارید. همونطوری که صاف هست و نشستین، سرتون رو پایین بیاندازین و نگاه کنید، ببینید کنترل کافی و کامل رو هر 3 تا سیم از پایین دارین، از زیر سیم دارین. در نتیجه میتونید اینم جزو تمرین‌های خودتون قرار بدین که به این شکل هم تمرین کنید. راست، چپ. این کار رو به صورت مداوم انجام بدین به حدی که احساس کنین کنترل کافی رو نگه داشتن ساز و مضراب و نواختن راست و چپ پیدا کردیم. حالا میخوایم فرا بگیریم چه شکلی 2 تا سیم پایین که 2 هست رو بنوازیم بدونی که به سیم‌های دیگه بخوره، 2 تا سیم وسط که سل هست و 2 تا سیم بالا که بم هست رو یاد بگیریم. در نتیجه باید چند تا نکته رو خیلی راحت دقت کنیم. اگه اونو دقت کنیم و رعایت کنیم به این هدف میرسیم. همچنان کنار سیم سل وایسادیم و همچنان هی دستمون رو ورزش میدیم، تمرین میدیم که یاد بگیره چه شکلی راحت باشه و زخمه بزنه. بعدش از همون بالا انگار که داریم به تمام سیم ها مضراب میزنیم، دستمون رو میاریم بالا، اما زاویه‌ای که ما داریم مضراب میزنیم تغییر میکنه، فقط به 2 تا سیم پایین میخوره بدونی که از کنار سیم بیاریم. این کار کاملا همونطور که گفتم غلطه. ما باید یاد بگیریم چه شکلی از بالا بزنیم ولی به 2 تا سیم پایین بزنیم. حالا خب این خودش تمرین میخواد، کار آسونی نیست. در نتیجه آینه خیلی به شما میتونه کمک کنه. مجدد تکرار میکنم. کنار سیم سل وای میسیم، دستمون رو میاریم بالا، کف دست رو میبینیم، از بالا 2 تا سیم پایین رو نشونه میگیریم. اگه از کنار بخوام به شما توضیح بدم، اینی که از بالا داشتیم میزدیم یک زاویه نیم دایره شکل کامله که وسط اون نیم دایره برخورد میکنه با سیم سل. ولی حالا که میخوایم فقط به 2 تا سیم پایین بزنیم، این نیم دایره ما طوری تغییر میکنه زاویهش که وسطش کنار سیم سل میخوره و برمیگرده. همچنین حالا میخوایم یاد بگیریم که چه شکلی رو سیم سل بزنیم. کنار سیم سل وایسادیم، باز دستمون رو میاریم بالا، زاویه رو طوری انتخاب میکنیم که فقط به 2 تا سیم پایینی بخوره و برمیگردیم سر جاش. تو مضراب چپ هم همینطوره. و حالا
حالا سیم بم، باز دستمون رو میاریم بالا، انگار میخوایم به تمام سیم ها مضراب بزنیم. همیشه از بالا، هیچ وقت از پایین نه، از بالا. و حالا به سیم بم میزنیم. معمولا نواختن سیم دو و سیم بم برای هنرآموزان راحت تره. چرا؟ چون سیم سل وسط دو تا سیم هست و احتمال اینکه بخوره به سیم های پایین و بالا بیشتره، پس باید بیشتر روش وقت بذاریم کار کنیم. حالا که اینا رو خوب یاد گرفتید، مضراب هاتون رو تقسیم کنید. یک عدد مضراب راست به سیم دو، یک عدد سل، یک عدد به سیم بم. همون ریتم تقریبی خودتون رو لطفاً حفظ کنید. 1 و 2 و چندین بار این حرکت رو انجام بدین. سیم دو، سیم سل، سیم بم. مضراب های ما مضراب های راست هستن. مجدد. شما جلوی آینه بارها و بارها، هزاران بار این تمرین رو باید انجام بدین تا کنترل کافی روی سیم دو، سل و بم رو پیدا کنید. حالا میخوام به شما چند تا تمرین بدم با مضراب راست و چپ. میخوایم 2 تا مضراب راست چپ بزنیم رو سیم دو، یک راست بزنیم رو سیم سل، یک راست رو سیم بم و بعدا تمام راست چپ ها رو انتقال بدیم به سیم های بالاتر. تمرین بعدیمون یک راست رو سیم دو، راست چپ رو سیم سل و راست بعدی رو سیم بم. تمرین سوممون راست چپ میفته رو سیم بم و 2 تای پایینی راست خواهند بود. شروع میکنیم. 1 و 2 و 3 و 4 بار این تمرین رو انجام بدیم. باهاش میتونید بخونید 1 و 2 و 3 و 1 و 2 و 3 و. بعد از اینکه 4 بار این کار انجام دادین، حالا این راست چپ انتقال پیدا میکنه رو سیم سل. میشه 1 و 2 و 3 و 1 و 2 و 3 و. میتونید باهاش بخونید راست چپ راست، راست راست چپ راست، راست راست چپ راست. بعد از اینکه 4 بار این رو هم زدین، بلا فاصله بدون وقفه حالا راست چپمون انتقال پیدا میکنه رو 2 تا سیم بالا، سیم بم. میشه راست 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 چپ، راست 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 چپ. و بعدش هر کدوم میتونید 2 تا 2 تا کنید و بعدش یکی یکی. من آخر سر رو برای شما انجام میدم که هر تمرین رو 1 بار انجام میدیم. 1 و 2 و 3 و. تکرار میکنید تا کنترل کافی روی تمام اینا داشته باشید. خودتون هم میتونید 1000 جور اینو تغییر بدین. اول از سیم بم میتونید شروع کنید راست چپ بزنید و سپس رو سل یه راست بزنید، سپس روی سیم دو یه راست دیگه. یا میتونید همش رو راست چپ کنید از پایین به بالا. میتونید 4 بار راست چپ روی سیم بزنید و رو سیم های دیگه راست و یا 1000 جور دیگه. فقط هدف اینه که شما راحت بتونید مضراب راستتون رو کنترل کنید تک تک سیم ها بدون صداهای اضافی و بعدش راست چپه صحیح و تمیز داشته باشید. چون از ابتدا خیلی شما میخوای به دو بزنی ولی به سیم های دیگه میخوره، به سل میخوای بزنی به سیم پایین یا بالایی ممکنه بخوره. صبور باشین، به مرور زمان با تمرین صحیح و حرکت های قشنگی که قشنگ الان میدونید میتونید به اون هدفتون برسید. از همه مهمتر اینه که به مچ من دقت کنید، بالا پایین نره موقعی که دارین سیم رو عوض میکنید. فرض کنید که ساعد شما به کاسه، به پشت کاسه چسبیده، در نتیجه در حرکت‌های دو، سل و بم یک زاویه کوچیکی از مچ شما تغییر میکنه. نه
ساعد شما حرکت بکنه. به مرور اون زاویه رو قشنگ پیدا میکنید. یک بار توی دست من این زاویه رو چک کنید. شاید خیلی به چشم نیاد ولی کاملا واضحه که دست دو صلبم رو بالا پایین نمیره. این کاملا غلطه. ساز ما کاملا در دست ما باید مثل زمانی باشه که انگار چسبید.